با درود دیگر به شما زیبانیوشان فرهنگ و واژه‌های پوره پارسی تاجیکی. ما دیروز پیرامون علیش کردن برخی از شهرهای تاجیکستان سپند که دوستان گرانسایی از آنجا با ما در پیوند شدند گفتمان کردیم. دوستی دیگر گفت که در رسانی شنیدم که سربند را میخواهند لیوکند بگذارند یا لوکند. شما در آموزه خوجند زن 2013 برای شما واژه کنده که شهر میشه خورکند، شهر آفتاب، خوجند، ژند اوس، ژند اوستا، ما سخنها گفتیم. اما اینی که لیوکند، واژه لیوه تا جایی که من پژوهش کردم در گویش آنشانیه یا آنزانی بختیاری که بر روی یکی از تحجیک های بجامانده از زبان پوره ایران کهن هست، لیوه شیرین عقل چمش پیدا میکنه. لیوکند اگر بذاریم شهر دیوانگان هست. اگر لوکند بذاریم لو لبه کرانه، اون چمش دیگر دارد. امیدوارم که این پیشنهادهایی که من میدم و سخنهایی که من بگویم سخنهایی است که پژوهش شده است و به گفته تاجیک ها ما گپ رو همینطور سرسری نمیزنیم. پس بهتر است که برای اینی که بتونیم نامی تاجیکانه و نامی آریامند بگذاریم پژوهش هامون رو باز هم گسترده تر کنیم تا بتوانیم که به اروند و به آروین و به هدف و مقصد خوبی برسیم. این چه زیباست که پالایش می شود نامهای شهرهای ما از ناویژگی و از صفتهای بیگانه. امیدوارم که ما آهسته آهسته به این سمت و سو رویم که پارسی گفتن تنها کافی نیست، بلکه کسانی پارسی گو بودند که پارسا بودند، پرهیزگار بودند. و این هم یک سخنی هست که در خور گفتمان هست. من برای اینی که آریا بانوان و آریا مردان تاجیکیان آریامنش در سراسر گیتی سخنانم را بشنوند، این کلیپ ها را کوتاه میگیرم که در همه سامانه ها بتوانند که اونو باز کنند و ببینند. و بخش سیوم ما میپردازیم به واژه های ولایت، ولایت ختلان، ولایت زغد. پس این بخش دوم بود، با ما باشین در بخش سوم. عشق بر شما باد، با امید دمش پگاه رهایش برای مردمی و وهومنی در سراسر گیتی.